ضمن سلام به دکتر دشتی عزیز، اگه صدای ما رو میگیرین، میخواستم از ابتدا از موافقت ها و مخالفت هایی که با این حکم خامنه ای برای منع ورود واکسن معتبر جهانی به ایران هست کمی تو این رابطه ابتدا از شما بشنویم. بفرمایید دکتر. سلام عرض کنم خدمتتون. قبل از هر چیز اجازه بدید من هم به نوبه خودم 30 دی رو به تمامی اجزای مقاومت بزرگ ایران، من جمله و از همه بیشتر به کارنامه شورشی تبریک بگم. واقعا روز آزادی از زندان دیکتاتوری بود و اینکه چه روز مقدسیه. من خیلی معذرت میخوام که به خاطر مسائل تکنیکی نتونستم در خدمتتون باشم. خواهش میکنم دکتر. عرضم به حضورتون که این چند روز که خامنه ای شمشیر از رو بست و تحت عنوان ممنوع کردن فروش واکسن های امریکایی و انگلیسی، طینت پلید و ضد بشری خودش رو یک بار دیگه آشکار کرد که فقط در این از بحران کرونا داره به عنوان یک ابزاری برای ادامه حکومت ننگین خودش استفاده میکنه و این رو به عنوان کانال مقدماتی انتخابات انتخاب کرد تا بحث انقباض سیاسی رو پایشینی کنه و اینکه بخواد رقبا رو حذف کنه. این با یه سری واکنش در درون رژیم روبرو شد. اول این حرکت خامنه اینقدر با تنفر اجتماعی روبرو شده که این تنفر فشار خودش رو روی جناهای درونی رژیم هم میرزه. یعنی ابتدا به ساکن از این در میاد که بخشای از این دستگاه حاکمه نسبت به این مسئله واکنششون دادن. به این صورت بود که مثلا خیلی از مسئولین چیزای پزشکی یا سازمان نظام پزشکی اینا اعتراض کردن به این دستور. در شرایط دیگه در تشکیلات مدنی مثل انجمن صنفی معلمان کردستان، فرهنگیان گیلان، کارگران ایران، فرهنگیان قزوین، اینا همه خواستار استفاده از این واکسن شدن. در خیلی از واکنش هایی که هست این مسائل بوده. در همزمان با این مسئله دهه فاطمیه بود و مسئله پروتکل ها بود، مسئله این بود که برخی از نهادهای دولتی به مسئله قم به طور مشخص اشاره کردند و این یک حالت بحران رو تشدید کرد در درون رژیم، چون که سخنگوی ستاد ملی کرونا گفت که این کارهای مذهبی، این پروتکل‌های و این جمع‌بندی مذهبی که صورت گرفته، اینها باعث میشه که این افراد رو واقعا دارن آدم میکشن و این ثواب نیست، کار درستی نیست، دارن به آدم کشی دست میزنن. سپاه پاسداران در جناح مقابل شهیدن به این مسئله واکنش نشون داد و خبرگزاری تسنیم که وابسته به سپاه است، علیرضا رئیسی رو به خاطر این سخنان گفت که داری عقده‌گشایی میکنی علیه قم، وگرنه هیچ فرقی نمیکنه که ما در کجای کشور این تجمع صورت بگیره، حالا همه جا تو شمال هست، حالا به مراسم مذهبی بند کردین. این با بچه دیگه شد از تناقض ها و دینامیکی که در بالای حکومت الان هست و این که واقعا خامنه‌ای نتونسته به قول معروف خط خودش رو کامل پیش ببره، سکون و اون سکوتی رو که میخواست حاکم کنه و چیز. یه علت دیگه هم فکر میکنم شاید باشه، شاید اینقدرش بد باشه که این جناح مقابل میدونه که این پشمی به کلاش نیست و فیوزش در حال سوختنه، در نتیجه ممکنه برای همین حرفش جدی نگیره. یعنی این چیزایی هست که میشه گفت. دکتر دشتی، حالا خود موضوع مخالفت خامنه ای با ورود واکسن که بسیار موضوع جدیه و همینطور این موافقت ها و مخالفت ها رو که کنار هم بذاریم، این صحنه به نظر شما بیانگر چیه و چه پیامدهایی رو برای رژیم به نظر شما در پی داره؟ من قبلا هم عرض کردم خدمتتون، این یک دولت در اضمحلال، از برپایی هر گونه پروژه بزرگ ناتوان است. هیچ پروژه اقتصادی، سیاسی، اجتماعی در این کشور در این شرایط فعلی قابلیت اجرایی نداره. این یکی از خصال این حکومت در حال اضمحلال هست و این چیزی که میبینیم یک تنفر مردم از خامنه‌ای، از شخص خود خامنه‌ای به یه اوج دیگه رسیده. افشای ماهیت این، افشای این که این کرونا براش یک مسئله بقای حکومت هست، مثلا کرونا و ولایت با هم هستند
و اینکه این حکومت نتونسته خودش رو توجیه کنه در این سیاست. انگار که مثلا شما یه اتوبوس در یه مسیر میرید، یه دفعه راننده یه پیچ تون میگیره، تمام مسافرای اتوبوس سرشون میخوره در دیوار اتوبوس. این کسایی که سوار رژیم هستن، توی دستگاه رژیم هستن، توجیه نشدن از این راننده که الان میخوام یه تون پیچی رو اینجوری رد کنیم. این داد و بیدادش از این جریان در اومده، ولی واقعا نشون میده که کرونا شده این حالتی که جنگ برای خمینی داشت، کرونا داره برای خامنه‌ای داره عمل میکنه. برای همین هم بحث واکسن رو ممنوع کرد که در این دیوار کرونا خللی ایجاد نشه. به همون میزان که زمان خمینی نسبت به قدم‌های آتش بس تا روزی که مجبور به خوردن زهر شد واکنش منفی نشون میداد، الان هم در رابطه با واکسیناسیون که میتونه جلوی کرونا رو بگیره و تضعیف کنه این گسترش رو، نسبت به اون واکنش نشون میده. بس فقط از بقای خود رژیم شروع میشه و تموم میشه، تو همون نقطه تموم میشه. بله، خیلی ممنون دکتر دشتی که تونستین ارتباطتون رو دوباره با ما برقرار کنین و از شرکتتون تو این گفتگو تشکر میکنم و خدا نگهدار شما.